توی یه جزیره خالی از سکنه هستیم با یه فضای کاملا بک. اومدیم براتون از همین دریا ماهی گرفتیم و به روش کاملا سنتی پختیمش. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردی دیگه کی میخوای سابسکرایب کنی؟ همین الان سابسکرایب رو بزن با هم همراه شو. ببین چه ماهی براتون درست کردم. حتما اگر توی همچین فضایی بودین به این روش درست کنید و حالشو ببرید. همین الانم این ویدیو رو با اون دوستای شکموت به اشتراک بذار و نظر قشنگتو هم برام بنویس.